سلام و عرض ادب به کاربرای خوب مجموعه حساب تویوب. من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه‌ها این جلسه رسیدیم به قسمت هفتم از فصل هشتم دوره آموزشی خودمون. این جلسه ما در این بخش از دورمون هستیم و در قسمت هفتم در واقع قرار داریم. موضوع این جلسه‌مون هم نمونه اسناد حسابداری چکه. این جلسه می‌خوایم وضعیت‌های مختلف چک رو ببینیم، با وضعیت‌های مختلف چک آشنا بشیم و نحوه ثبت سند حسابداری وضعیت‌های مختلف چک رو هم با هم دیگه ببینیم. قسمت جذابی خواهد بود، امیدوارم که براتون کاربردی بوده باشه. به نظرم این قسمت رو ببینید دیگه سوال خاصی حداقل در زمینه ثبت اسناد چک نخواهید داشت. حالا باز اگه سوالی داشتید حتما بپرسید، ولی من این قسمت رو خیلی کامل در نظر گرفتم که بهتون توضیح بدم. سندهای زیادی هم خواهیم داشت، یه ذره طولانی هم احتمالاً خواهد بود، ولی باز ارزش داره که تا آخر ببینید به نظرم. قبل از اینکه بریم سراغ ثبت اسناد، می‌خواستم خیلی کوتاه شما رو با برگه چک و اجزای اون آشنا کنم. از سمت راست به برگه چک نگاه کنیم، بخش سمت راست بالا تاریخ چک رو داریم. اگه ما صاحب چک باشیم و چک رو بخوایم در وجه کسی بنویسیم، از تاریخش میتونیم شروع بکنیم. سمت راست بالا دو تا آیتم داره، تاریخ به حروف و تاریخ به عدد. اون باکسای مربعی شکل که میبینین اینجا باید تاریخ به عدد رو بنویسیم. از سمت راست دو تا رقم اولش میشه روز، دو تا رقم بعدی میشه ماه و 4 تا رقم بعدیش میشه سال. بخش پایینم که همین تاریخی که اینجا عددی نوشتیم و به حروف باید بنویسیم. بخش بعدی بخش مبلغ چکه. باز مبلغ چک هم مثل تاریخ باید دو جور نوشته بشه، هم به صورت حروفی نوشته بشه هم به صورت عددی. بچه‌ها میدونین چرا اینا رو به دو حالت ما باید تو چک بنویسیم؟ چون احتمال تقلب پایین بیاد داخل چک. ما یکی تو چک تاریخ مهمه که در واقع این تاریخ به چه سررسیدی باشه، و یکی هم مبلغ چک خیلی مهمه. مبلغ چک خب خیلی خیلی مهمه و مهمه که اینجا یه سری تدابیر بیاندیشه اون بانکی که این چک رو برای ما صادر کرده که احتمال تقلب و احتمال حالا یه سری شیطونیایی که ممکنه اون دارنده چک انجام بده پایین تر بیاد. پس دو تا آیتم آورده، یکی مبلغ به حروف و مبلغ به عدد، که اگه مثلا به هر طریقی اون عدده قابل تغییر و عوض شدن بود، حروف این رو مشخص بکنه. منطقه کار رو خواستم بدونی که به چه صورت. پس ما مثل تاریخی مبلغ عدد و حروف رو داریم. بخش بعدی میشه در وجه. خب ما اگه دارنده یعنی صاحب چک باشیم، این چک رو باید به نام شخصی میخوایم بدیم به یکی دیگه. این شخصی که قرار چک رو از ما دریافت بکنه اسمش باید اینجا نوشته بشه. حالا اگه شخص حقیقی باشه اینجا مثلا باید بنویسیم بهنام رجبی. اگه شخص حقوقی باشه اسم شرکت رو می‌نویسیم، چون میتونیم چک رو مستقیم به شرکت هم پرداخت بکنیم و اگه بخوایم به شرکت بدیم باید اسم شرکت رو اینجا درج بکنیم. بخش بعدی میشه شماره ملی، شناسه ملی. خب اگه اون کسی که داریم چک رو بهش میدیم شخص بود، شماره ملیشو می‌نویسیم. اگه شرکت بود، شرکت که شماره ملی نداره، شناسه ملی داره، شناسه ملیشو می‌نویسیم. شناسه ملی همون حکم شماره ملی که اشخاصو دارن، شرکت‌ها شناسه ملی دارن. بخش بعدی بخش محل امضای صاحب حساب یا وکیل ویه، که اگه خودش بخواد چکی رو پرداخت بکنه بعد خودش امضا کنه، یا وکیلی که وکالت در واقع صدور چک رو داره و میتونه چک ها رو امضا بکنه. بخش بعدی بخش شناسه یکتا صیادیه. ببینید از یه تاریخی فرمت چک ها عوض شد، دقیقا یادم نیست چه تاریخی بود، ولی از یه تاریخی فرمت ظاهری چک ها عوض شد و یه ظاهر جدیدی گرفت به اسم چک صیادی. این چک صیادیه یه کاری که اومد کرد، فرمت چک تمامی بانک‌ها رو یکسان کرد. کار خیلی قشنگی که خب انجام شد و یه یک پارچگی بین چک تمامی بانک‌ها صورت گرفت. فقط اون لوگوی بالاشون و اون شعبه‌ای که اینجا دارن تغییر کرد، دیگه بقیه جاهای چک تقریبا یکسانه.
و چک صیادی آیتم دیگه که اضافه کرد، هر چک یه شناسه یکتا 16 رقمی به خودش اختصاص میده که بالای چک الان نشون داده شده و یه بارکد QR کد به این شکل هم اضافه شده بهش که اگه اینم اسکن کنیم همین شناسه یکتا، شناسه صیادیه یا شناسه یکتا، اون جایی که اسکن کردیم قرار میگیره و میفته. حالا این شناسه یکتا به چه دردی میخوره بعدن که بیشتر با چک آشنا شدیم بهتون توضیح میدم. ما چک رو که ثبت میکنیم در وش میزنیم، باید بریم توی اون یه بخشی داره بانکمون که اونجا هم باید چک رو در وش اون شخص بزنیم، یعنی ثبتش بکنیم، اونور براش یه چیزی میاد تاییدش میکنه و بعدم که برگه چک رو بهش تحویل میدیم. ولی کلا فرآیندش رو شاید یه روز بهتون توضیح دادم، آموزش دادم. بخش بعدی میشه شماره چک یا سریال چک و بخش بغلیش هم میشه سری چک که اینجا شما میتونین ببینید. شماره چک میشه همین شماره‌ای که اینجا دارین میبینید و همون شماره‌ای که معمولا ما تو نرم افزار ثبت میکنیم. البته که الان فکر میکنم نرم افزارها یه بخش جدیدی به اسم شناسه یکتا یا شناسه صیادی هم اضافه کردن، اونم میشه ثبت کرد. ولی در کل شماره چک این شماره‌ای که اینجا قرار داره. قبلا هم این شماره چک بوده، یعنی قبل از فرمت صیادی تو فرمت قبلی هم ما شماره چک رو داشتیم. اون شماره یکتا یا صیادیه که اضافه شده. خیلی هم عالی، ما با چک آشنا شدیم. خواستم فقط یه ریویوی براتون بشه قبل از اینکه اصلا بریم به سراغ اسناد چک. شاید تو ذهنتون باشه خود چک چیه و اجزای چک چجوریه، که سعی کردم توی بخش خیلی کوتاه این موضوع بهتون آموزش بدم. اما من مثل جلسات گذشته رویدادهای مالی چک رو باز به دو بخش تقسیم کردم. یه بخش میشه زمانی که ما چک دریافت میکنیم، یه بخش میشه زمانی که ما چک پرداخت میکنیم. الان میخوام رویدادهای دریافت رو بگم، ولی مثلا صندوق اون مدلی نیست که بیام انواع اقسام دریافت چک رو بهتون توضیح بدم. چک یه ذره داستانش نسبت به صندوق و بانک پیچیده تره. ما زمانی که چک دریافت میکنیم این چک مراحل مختلفی رو میتونه بگذرونه و هر مرحله ثبت حسابداری خودشو داره، کنترلای خودشو داره، نکات خودشو داره که میخوام در طی نمودار بهتون توضیحش بدم. پس اول با دریافت چک شروع میکنیم. فرض کنید این شخصی که تو تصویر میبینین یه شخصیه که میاد یه چکی رو به ما تحویل میده، یه چک به ما میده که به هر دلیلی ما مثلا یه کالا بهش فروختیم، یه کاری کردیم که این چک رو ازش دریافت کردیم و با دلیلش کاری نداریم. چک وقتی دریافت میشه از شخص، اولین مرحله میره تو صندوق. بهش میگن چک های نزد صندوق. یعنی تو مرحله اول ما چک های نزد صندوق داریم. این که میگن حالا نزد صندوق الزاماً شاید نره در مکان فیزیکی صندوق، ولی وقتی ما چکی رو از مشتری میگیریم و نزد خودمون نگه میداریم دیگه اسمشو میذاریم چک نزد صندوق. معمولا خب باید بره تو گاف صندوق دیگه، یه چیز با ارزشیه که اونجا نگهداری بشه، ولی نره هم ما به همین وضعیت شناساییش میکنیم. در مرحله بعد چک میتونه بعد از اینکه سررسیدش رسید، همون تاریخی که اون بالا بهتون گفتم به عدد و حروف نوشته میشه، سررسیدش که رسید ببریمش بانک و نقدش کنیم. یعنی چی؟ ما چک رو میبریم بانک، تحویل اون شخصی که تو باجه بانک نشسته میدیم، اون مراحل خودش انجام میده برای ما، در نهایت وجه نقدش رو میشموره و به ما تحویل میده. به این عملیات میگن نقد کردن چک. چک رو میدیم، پول اون چک رو دریافت میکنیم. پول واریز به حسابمون نمیشه، نقد میشه و نقدن دریافتش میکنیم. مرحله بعد خرج کردن چکه. ما زمانی که چک رو از یه شخصی میگیریم وارد صندوقمون میشه، فرض کنید روز بعدش میخوایم بریم یه کامپیوتر برای شرکت بخریم و مبلغ چک 8 میلیونه، کامپیوتر 10 میلیونه. خب به ذهنمون میرسه من که الان یه چک تو صندوقم دارم و اون چک مربوط مثلا به فلانیه، بذار از این 10 میلیونی که دارم کامپیوتر میخرم 8 میلیونشو چک بدم. با اون کامپیوتری صحبت میکنیم، اگه قبول کرد اوکی بود که یه چک دریافت بکنه و چک یه شخص دیگر رو از شما دریافت بکنه، میتونید اون چک رو به اون طرف خرج بکنید. به این عملیات میگن خرج کردن چک. بخش بعدی میشه استرداد چک. ما یه چک رو از این شخص تحویل گرفتیم به هر دلیلی، یا خودش از ما خواسته یا ما ازش خواستیم و قبول کرده که این چک رو از ما پس بگیره، یا درخواست کرده که این چک رو پس بگیره، ما قبول کردیم به هر دلیلی.
به این عملیات میگن استرداد چک یا برگشت چک به صاحب اصلیش، که حالا ما وقتی چک رو به صاحب اصلیش برگشت میدیم بابت یه طلبی ازش گرفته بودیم دیگه، دوباره طلبکار میشیم. دوباره میتونه به ما به جاش چک بده، میتونه به جاش پول نقد بده، میتونه به جاش حواله بزنه، میتونه با توافق خودمون با اون شخص میتونیم دوباره بدهکار نگهش داریم. مرحله بعد چک نه نقد بشه، نه خرج بشه، نه به خود صاحب چک استرداد داده بشه، ببریم بخوابونیمش به بانک. مرسوم ترین روشش همینه که ما چک رو که دریافت میکنیم از شخص تو صندوقمون نگهش میداریم، یا موقع سررسید میبریم واگذارش میکنیم به بانک، یا نه اصلا 1 ماه دیگه قراره وصول بشه، 1 ماه دیگه سررسیدش میرسه، ما جلو میریم چک رو خودمون واگذار میکنیم به بانک، اصطلاحاً بهش میگیم چک رو خوابوندیم به حساب، و 1 ماه دیگه که سررسیدش رسید به صورت خودکار پولش میاد به حساب ما میشینه. پس ما چک رو واگذار میکنیم به بانک. اما بچه‌ها نکته‌ای که وجود داره، واگذار کردن چک همیشه منجر به وصول نمیشه. یکی از سناریوها اینه که وصول بشه، یکی دیگه از سناریوها اینه که وصول نشه و اصطلاحاً برگشت بخوره یا واخواست بشه. واخواست چک یعنی برگشت چک. بانک زمانی که چک سررسیدش رسیده اومده این پوله رو بریزه به حساب ما، دیده اون مالک چک اصلا پول نداره تو حسابش، پس مجبور شده که برگشت بزنه، یعنی نتونه وصولش بکنه. حالا اگه خواست به درخواست ما میتونه برگشتش هم بزنه. اگه وصول بشه که پولش میاد به حساب میشینه. اگه واخواست بشه چک دوباره برمیگرده به صندوقمون، در یه حساب جدیدی به اسم اسناد واخواست شده نگهداری میشه. و سناریوی بعدی اینه که دریافت و انتقال به خب یه بخشش میشه ثبت برگشت چک که ما درخواستش رو میدیم برگشتش بخوره و چک رو دریافت میکنیم و انتقال داده میشه به صندوق. وقتی انتقال داده میشه به صندوق، یعنی مرحله آخری که من فلش رو دارم موس رو دارم تکون میدم، چه اتفاقی میفته؟ دوباره میتونه این مراحل تکرار بشه، ببریم نقدش کنیم، خرجش کنیم، استرداد بدیم، واگذارش کنیم دوباره. یعنی این مراحل میتونه تکرار هم بشه. و شاید حالا اون موقع که دیگه چک برگشت میخوره زنگ میزنیم به صاحب حساب دیگه باید با توافق خودش تصمیم بگیریم چیکار باید انجام بدیم. پس این شد فرایند دریافت چک. فرایند بعدی میشه پرداخت چک. زمانی که ما چک پرداخت میکنیم، فرض کنید ماییم یه چکی رو پرداخت میکنیم و این چکه میتونه 2 تا حالت داشته باشه. حالت اول اینه که ما چک روز میدیم و اون شخص میره همون روز چک رو میخوابونه به حساب و همون روز پوله از حسابمون کسر میشه. یه موقع از چک مدت‌دار میدیم، پس از اینکه سررسید چک رسیده از حسابمون کسر میشه و تمام. یعنی همین 2 تا حالت رو داره. حالا چک پرداختی ما میتونه به خودمون هم استرداد داده بشه، این موارد هم وجود داره، ولی دیگه من فعلا توی این ویدیو نیاوردمشون، به شدت داشت طولانی میشد. خب بریم سراغ اولین سناریو اول اینه که ما یه چکی رو دریافت میکنیم، وارد صندوق میشه و در نهایت نقد میشه، مراجعه میشه به بانک، چک رو به بانک میدیم، نقدن پولش رو دریافت میکنیم. مثالش چی میشه؟ مثالش مرحله اول میشه دریافت چک شماره 1234 از آقای محمدی بابت طلب قبلی به مبلغ 200,000 ریال دریافت شد. خب بریم که داخل سپیدارمون ثبتش کنیم. من سپیدار رو باز میکنم. خب بریم سراغ آیتم سند حسابداری جدید و دوباره بریم سراغ پاورپوینت. من پاورپوینت رو درستش کنم، مثل حالت قبل درش بیارم. خب مثال ما این بود: چک شماره 1234 از آقای محمدی بابت طلب قبلی به مبلغ 200,000 ریال دریافت شد. خب من وارد سپیدار میشم
و اینجا میگم دریافت چک از آقای محمدی بابت طلب قبلی. دیگه خیلی ساده است. 2 تا آرتیکل اضافه میکنم مثل جلسات قبلی. طلبا رو توشی نشون میدادیم، حساب دریافتنی. البته ما بعد اول آرتیکل چک رو بزنیم چون چک بدهکاره. بعد بگیم چک دریافتی نزد صندوق. آقای محمدی رو داریم؟ نداریم، پس میسازیمش. اینجا مثلا میگیم حمید محمدی، ذخیرهش میکنم و در نهایت کجا رفت حمید محمدی ایناش. خب اینجا هم میایم میگیم دریافتنی، باز چه شخصی؟ حمید محمدی. خب ببینید من آرتیکل اول اومدم معین چک های دریافتنی نزد صندوق رو انتخاب کردم چون قراره که از حمید محمدی چک بگیریم. از چه شخصی چک بگیریم؟ تفصیلیش هم همون شخص رو میزنیم، حمید محمدی. آرتیکل پایینم بابت طلب قبلی بوده. طلب رو کجا نشون میدیم؟ حساب‌های دریافتنی. حالا میتونه حساب‌های دیگه هم باشه ولی ما خیلی با اون بخش حساب‌های دریافتنیش کاری نداریم و صرفا یه چیزی میزنیم که سندمون بالانس بشه و بیشتر با اون آیتم نزد صندوق الان کار داریم. این شرح رو هم کپی میکنم و مبلغ چک چقدر بود؟ 200,000 ریال. 200,000 ریال رو هم ثبت میکنم. اینجوری الان حساب چک های دریافتی نزد صندوقمون بدهکار شد، افزایش پیدا کرد. طلبای ما از آقای محمدی کاهش پیدا کرد. خیلی هم عالی. اولین مرحله چک رو ثبت کردیم. دومین مرحله چک، ما اینجا پاسخش هم ندیدیم. ببینید الان اینجا چک های نزد صندوق آقای محمدی بدهکار، حساب های دریافتنی آقای محمدی بستانکار، همون چیزی که من دقیقاً روی سپیدار ثبت کردم. مثال بعدی نقد کردن چک 1 2 3 4 رو بعد از اینکه ما دریافت کردیم حالا باید نقدش کنیم. خب گفته چک شماره 1 2 3 4 پس از رسیدن به تاریخ سررسید در بانک نقد و موجودی آن به صندوق دفتر مرکزی واریز شد. خیلی راحت. سندش میشه موجودی صندوق ریالی، صندوق دفتر مرکزی بدهکار، چون پولش رفته به صندوق نشسته. چک های نزد صندوق آقای محمدی بستانکار. خب چک هایی که تو صندوق بودم کاهش پیدا کرده. طبیعتا وقتی بردیمش بانک نقدش کردیم چک دیگه از بین رفته ولی پول نقده اومده تو صندوق نشسته که این اثرش رو به صورت سند حسابداری ثبت میکنیم. خب من وارد سپیدار میشم، میام و سند حسابداری جدیدی رو بچه‌ها یه چیزی من اینجا بگم بهتون قبل از اینکه بریم سراغ سند بعدی. این سند قبلیه. ببینید توی آرتیکل چک‌های دریافتنی سپیدار مثلا یه قابلیتی داره. اینجا ما میتونیم شماره پیگیری و تاریخ پیگیری بزنیم. حالا این کجا به کار میاد؟ زمانی که زیر سیستم نداریم میتونیم این بخش رو فعال کنیم. به فرض مثال بیایم و اینجا شماره چک و تاریخ چکمون و سررسیده چکمون رو بزنیم. خیلی جذابه و کمک میکنه به شما که بتونید ردیابی کنید. حالا بس ببینید که چه نرم افزاری استفاده میکنید میتونید از آپشن های اون نرم افزار استفاده کنید. من استفاده نمی کنم چون یه ذره الان کار پیچیده تر میشه، دوست ندارم ویدیو پیچیده بشه، ولی خواستم این نکته رو بهتون بگم. هر نرم افزاری در کنار اون آیتم های استانداردی که باید داشته باشه امکانات بیشتری هم داره که بعداً خیلی به کارتون میاد. خب بریم سراغ ثبت سندمون، پرحرفی نکنیم. اینجا میگیم نقد کردن چک 1 2 3 4. 2 تا آرتیکل میذاریم. آرتیکل اول میگیم نزد صندوق. آرتیکل دوم اینجا میگیم صندوق ریالی، چون پول رفته تو صندوق دیگه. خب من صندوق ریالی رو پایین انتخاب کردم، میتونم اینجا بیام و آرتیکل رو ببرم بالا، صندوق رو بالاتر ببرم، تفصیلی میزنم صندوق دفتر مرکزی. اینجا هم آقای محمدی، چکی که نزد صندوق بوده برای آقای محمدی بوده دیگه، پس میام دوباره تفصیلیشو محمدی میزنم. اینجا هم یه شرحی رو به صورت مثال زدم، این رو هم میام انتقال میدم.
در نهایت من چرا بانک رو انتخاب کردم؟ چی شد؟ اشتباه زدم بچه. معینم رو بانک انتخاب کردم، باید صندوق میزدم. خب بچه اگه میبینید بعضی وقتا سندی رو اشتباه میزنم و متوجهش هم نمیشم دیگه ببخشید. توی پاورپوینت دقت بکنید، اون درستش تو پاورپوینت هست، ولی ممکنه اینجا به خاطر خستگی یا هر چی متوجهش نشم و معین اشتباهی رو انتخاب کنم. ولی تو پاورپوینت بیشتر دقت کنید که یه وقت خودتونم گیج نشید که چه اتفاقی افتاد. خب صندوق ریالی، صندوق دفتر مرکزی، اینورم چکای دریافتنی نزد صندوق. درسته. خب مبلغش چقدر بود؟ 200,000 تا. تعجب میکنم که یادم مونده مبلغشو. صندوقمون بدهکار شد، افزایش پیدا کرد. چکای دریافتی نزد صندوق کاهش پیدا کرد. بسیار عالی. سندمون رو ثبت میکنیم، این جدیده رو میزنیم که خام بشه. خب بریم به سراغ مثال بعدی. مثال بعدی میخوایم این رویه رو بریم. چک رو میگیریم، واگذار میکنیم به بانک، بعدم وصولش میکنیم. 3 تا ثبت مختلف داره. بریم اول مرحله اولش که دریافت چک. چک شماره 1 2 3 4 5 از آقای طاهری بابت طلب قبلی به مبلغ 150,000 ریال دریافت شد. خب میریم رو سپیدار، 2 تا آرتیکل باز میکنیم. اینجا میگیم دریافتنی، چون طلب قبلی بوده حساب دریافتنی رو میاریم. این ورم میگیم نزد صندوق. باز من بدهکاره رو پایین زدم، پس با این فلشه میبرمش بالا. چک نزد صندوق آقای طاهری. آقای طاهری رو اینجا ما نداریم، پس میسازیمش. غم و غصه نداره. چی بزنیم؟ بزنیم مثلا علی طاهری. خب علی طاهری رو رضا طاهری داشتیم، کاش نمی ساختیم. خب بذارید پاکش کنم، دیر نشده هنوز. پاک نمیشه اینجا. خب بذارید از یه جا دیگه براتون پاکش کنم، نمیخوام شلوغ باشه، خودم گیج میشم بعدا. علی طاهری هست. خداحافظ. خب بریم به سراغ اون یکی طاهریمون. ریمون رضا طاهری بود. اینجا چی داریم؟ حسابهای دریافتنی، بازم رضا طاهری رو انتخاب میکنیم. خب میگیم دریافت طلب از رضا طاهری. صرفا یه شرحی میزنم که کارمون رو راه بندازه. مبلغ چک چقدر بود؟ 150,000 ریال. 150,000 ریال نزد صندوقمون بدهکار میشه. چک های دریافتی، حساب های دریافتی تجاری که همون طلب ماه کاهش پیدا میکنه و بستانکار میشه. مرحله اولش تموم شد. این میشد همون دریافت چک که بره تو صندوق. بعد از این باید واگذار بشه به بانک. حالا ما تو پاورپوینت بذارید اول. خب این سندی که زدیم درسته. الان چک های دریافتی نزد صندوق بدهکار، حساب های دریافتنی بستانکار. این شد دریافت چک که بره تو صندوق. مرحله بعد میشه واگذارش به بانک. این براتون جدیده. چک شماره 1 2 3 4 5 از آقای طاهری به بانک واگذار گردید. خب نمونه سندش هم ببینیم، بعد بریم سراغ سپیدار. چک های در جریان وصولی که چک های نزد صندوقی که اونجا بدهکار شد اینجا بستانکار میشه و چک های در جریان وصول بدهکار میشه. این کاهش پیدا میکنه، این یکی افزایش پیدا میکنه. بریم سراغ سپیدار. یه فرمت خام باز میکنیم، میگیم واگذاری چک طاهری به بانک. خب 2 تا آرتیکل اضافه میکنیم. آرتیکل اول میشه در جریان وصول. آرتیکل بعدی میشه نزد. خوشبختانه یه نزد می نویسم راحت پیدا میشه. و اینجا تو تفصیلیاش رو میزنیم، بازم همون مجید رضا طاهری رو باید بزنیم. مجید نه رضا طاهری رو جفتش میزنیم. شرحش هم همون شرح رو کپی میکنیم. کدوم بدهکار بستانکار میشه؟ در جریان وصول اونیه که داره افزایش پیدا میکنه، پس بدهکار میشه. و نزد صندوق اونیه که داره کاهش پیدا میکنه، چون چک ما داره از صندوق خارج میشه میره تو بانک، پس صندوق ما باید بستانکار بشه، بانکمون
بدهکار بشه. در واقع بانک نمیره ها، یعنی به خود حساب موجودی بانک نمیره، یه حساب دیگه‌ای به اسم چک های در جریان وصول میره که حالا بعدش به وصول برسه. ذخیره میکنیم، فرمم خام میکنیم، آماده برای تمرین بعدی. خب حالا ما چک رو بردیم تو صندوق، از صندوق هم تو این تمرین واگذار کردیم به بانک. مرحله بعد میشه وصول چک. چکی که بردیم به بانک خوابوندیم در یه تاریخی وصول میشه و سندش هم به این شکله. موجودی بانک ریالیمون بدهکار میشه، در جریان وصول اون بستانکار میشه. طبیعیه دیگه. خب اولش وارد صندوق شد، صندوق بدهکار شد، بعد رفت در جریان وصول، در جریان وصول بدهکار شد. الان دیگه باید بره تو حساب بانکیمون بشینه و بانکمون بدهکار بشه. بریم که رو سپیدار ثبتش بکنیم. اینجا میگیم وصول چک آقای طاهری. 2 تا آرتیکل میزنیم، شرح رو جلوتر کپی میکنیم، میایم توی این بخش میگیم ریالی رو میزنیم که موجودی بانک ریالی رو انتخاب کنیم، بانک سامانمون رو انتخاب میکنیم. این بخش میایم میگیم چی بود؟ در جریان وصول. یه در بنویسیم، چکای در جریان رو میاره. ببینید تفصیل بالاییه بانکمونه، تفصیل پایینیه چی باید باشه؟ همچنان باید همون رضا طاهری رو انتخاب کنیم. مبلغش چقدر بود؟ 150,000 تا. 150,000 تا بانک بدهکار، در جریان وصول بستانکار. چون از حساب در جریان داره خارج میشه، میره تو بانکمون و ثبتش به این شکل تو نرم افزار سپیدار انجام میشه. خب فرم خام میکنیم، آماده برای تمرین بعدی. تمرین بعدی میخوایم این فرآیند رو بریم. چک رو از در واقع طرف حسابمون دریافت میکنیم، وارد صندوقمون میشه و دوباره به خودش پس میدیم. استرداد چک میزنیم براش. چجوری این کار انجام میدیم؟ خیلی راحت. یه نمونه بریم با هم. نمونه اول میشه دریافت چک. چک شماره 222 به مبلغ 160,000 ریال از آقای محبوبی سهامدار بابت طلب دریافت شد. خب دریافت چک رو دیگه الان فکر کنم استاد شدید. پاسخش میشه این: چک های نزد صندوق آقای محبوبی 160,000 تا بدهکار، جاری شرکا آقای محبوبی این چی بوده؟ بابت طلب. خب با این برش کاری نداریم. الان ما این چکی رو از آقای محبوبی دریافت میکنیم و اینجا ثبتش رو میزنیم. حالا بابت چیز بوده، دریافت طلب از شریک بوده. طلبای شریک کجا نگهداری میشه؟ جاری شرکا. پس جاری شرکاش بستانکار میشه، یعنی طلب ما کاهش پیدا میکنه. چک های نزد صندوقی که از آقای محبوبی گرفتیم افزایش پیدا میکنه، بدهکار میشه. همینو بریم رو سپیدار بزنیم. اینجا میگیم دریافت طلب از آقای محبوبی سهامدار. 2 تا آرتیکل میاریم، شرح رو زودتر کپی میکنیم و میایم اینجا میگیم نزد صندوقمون محبوبی رو داشتیم فکر کنم. محبوبی رو، بله، مجید محبوبی. و اینجا هم باز مجید محبوبی و من بعد اول جاری شرکاش انتخاب کنیم. جاری شرکا رو انتخاب میکنم، تفصیلی هم همون محبوبی عددش رو میزنم. اینجا این کد تفصیل محبوبیه. مبلغش چقدر بود؟ 160,000 تا. 160,000 بدهکار میشه، یعنی افزایش پیدا میکنه چک نزد صندوق، دریافت چک دیگه. فقط این دفعه این ورش به جاری شرکا خورد، چون دریافتمون دیگه از سهامدار بود. خب خورد به جاری شرکا. دریافت چک انجام شد، چک وارد صندوقمون شد، ذخیره رو میزنم و تمام. مرحله بعد فرم بذارید خام کنیم. مرحله بعد میشه استرداد چک. چک شماره 222 به مبلغ 160,000 ریال به آقای محبوبی برگشت داده شد. نمونه سندش میشه این شکلی: جاری شرکا دوباره بدهکار میشه، یعنی ما دوباره از آقای محبوبی طلبکار میشیم. طلبمون افزایش پیدا میکنه در حساب جاری شرکا، چون محبوبی خب سهام داره، پس بعد بره تو جاری شرکا. چک های نزد صندوق کاهش پیدا میکنه. چکی که از خود محبوبی گرفته بودیم دوباره به خودش تحویل میدیم، پس از حساب نزد صندوق خارج میشه و به طلب ما دوباره افزایش پیدا میکنه. در واقع یه جورایی عکس سند قبلیه. ببینید سند قبلی
نزد صندوق افزایش پیدا کرد، جاری شرکا کاهش، طلب ما کاهش پیدا کرد. دوباره تو بعدی که چک رو بهش تحویل دادیم همین رویداد برگشت خورد و عکسش اتفاق افتاد، چون چک رو بهش تحویل دادیم دوباره و یعنی خیلی چیز عجیبی هم نیست. خب بریم تو سپیدار ثبتش کنیم. دو تا آرتیکل میزنیم، میگیم استرداد چک آقای محبوبی. بهتر شماره چک هم بنویسید، من نمی نویسم چون رویداد آزمایشیه، ولی خب بذارید بنویسم تنبلی نکنم. چک شماره 222 اینجا میایم میگیم جاری شرکا، اینجا میگیم نزد صندوق. تفصیلی هاشونو چی باید بزنیم؟ جفتشو باید بزنیم آقای محبوبی. شرحش هم که از همین کپی میکنیم. مبلغش هم 160,000 تا بود. عکس سند قبلی دقیقا رو سپیدار ثبت شد. خب من دستم خورد یه آرتیکل جدید ساختم، اینو حذفش میکنم و تمام. این رو هم ثبت کردیم و وضعیت یعنی نحوه ثبت استرداد رو هم با هم دیگه دیدیم. بریم سراغ نمونه سند بعدی. نمونه سند بعدی اینجوریه: یه چکی رو دریافت میکنیم، خرجش میکنیم. خرج کردنش یکم جالب باید باشه. خب به این شکل باید در واقع چک شماره 333 به مبلغ 210,000 ریال از آقای شاهرخی مشتری بابت طلب دریافت کردید. خب باید یه طرف حسابم بسازیم. نمونه سندش این شکلی میشه: چک های نزد صندوق آقای شاهرخی بدهکار. خب دریافت چک بوده، طبیعتا باید بدهکار بشه. حساب های دریافتنی شاهرخی بستانکار کاهش پیدا میکنه چون ما به جای طلبمون ازش چک گرفتیم و باید به این شکل ثبتش بکنیم. خب بریم سراغ سپیدار و این سند رو هم ثبت بکنیم. فرممون رو خام میکنیم، دو تا آرتیکل میسازیم، میگیم دریافت چک از آقای شاهرخی بابت طلب قبلی. دقت کنید من تو این فصل خیلی به اینکه طلب قبلی بابت چی بوده و چرا همچین چیزی بوده نمیپردازم، بیشتر رویدادهای یعنی کلا داریم به خزانه میپردازیم، بیشتر که نه دیگه 100% تمرکزمون روی خزانه هستش. خب اینجا باید یه نزد صندوق بنویسیم چون از آقای شاهرخی چکی رو گرفتیم. اینجا باید چی بنویسیم؟ دریافتنی، چون بابت طلبمون بوده، پس حسابهای دریافتنی رو میایم گردش میدیم. در دو طرف ماجرا باید شاهرخی رو انتخاب کنیم. شاهرخی رو نداریم، پس به عنوان تفصیلی تعریف میکنیم. اسمش رو میزنیم مهرداد شاهرخی. داشتم به یه اسمی فکر میکردم که به فامیلیش بخوره. خب اینجا ما شرح رو می نویسیم. نزد صندوق میشه حسابی که باید بدهکار بشه چون چک دریافت شده، 210,000 ریال بود. و پایینی هم میشه حسابهای دریافتنی، همونی که طلب ما بوده و به جاش چک گرفتیم، پس باید بستانکار بشه، کاهش پیدا کنه. در نهایت سندمون رو ذخیره میکنیم. انقدر دیگه دریافت چک تو این قسمت زدم، فکر کنم این یه بخشش رو حداقل دیگه از حفظ شدید. حالا بخشای بعدی شاید یه ذره براتون هنوز تیره و تار باشه، ولی دریافت چک و مطمئنم که همتون دیگه یاد گرفتید. خب خرجی کردن همین چک 333. ما چک رو از شاهرخی گرفتیم، رفت تو صندوقمون، ولی از اون ور با آقای طاهری همین 210,000 ریال مثلا بدهکار بودیم. خرجش میکنیم به طاهری. چجوری خرجش میکنیم؟ خیلی راحت. یه سند میزنیم، حساب پرداختنی خودمون با آقای طاهری رو کاهش میدیم، چکای نزد صندوقمون از آقای شاهرخی رو کاهش میدیم، بدهکاریمون رو کاهش میدیم، چکای نزد صندوقمون هم کاهش میدیم. ثبتش هم به این شکل باید ثبت بشه. اینجا هم یه دونه اسلش فراموش شده که بخوره. خب بریم رو سپیدار این کار رو هم انجام بدیم. یه فرم خام میزنیم، دوتا اسلاید، میگیم خرج چک آقای شاهرخی به آقای طاهری بابت بدهی قبلی. خب یه طرف باید بگیم پرداختنی ما، حسابهای پرداختنی،
یه طرف هم باید بگیم چکای نزد صندوق، چون میخوایم چک نزد صندوق رو خرج کنیم بره. چک نزد صندوق برای کی بوده؟ برای شاهرخی بوده، پس تفصیلیشو میزنیم شاهرخی. بدهی ما به کی بوده؟ به طاهری بوده، پس تفصیلیشو میزنیم طاهری. اینجا هم میایم شرح رو کپی میکنیم. مبلغ چک چقدر بوده؟ 210,000 تا. حساب پرداختنی بدهکار میشه، کاهش پیدا میکنه. نزد صندوق هم بستانکار میشه، اونم کاهش پیدا میکنه. ما هم پولمون کاهش پیدا کرد، هم بدهیمون کاهش پیدا کرد. در نهایت ذخیره میکنیم فرمو. به همین راحتی ما ثبت چکمون رو هم، خرج کردن چک رو هم انجام دادیم. ببینید خرج کردن چک حساب مجزایی خاصی نداره، صرفا از صندوقمون خارج میشه، میره به دست یک نفر دیگه میرسه و اون حالا خودش میدونه با اون چکی که از ما گرفته. خب این فرایندم تموم شد. فرایند بعدی، چقدر این چک زیاده. پیشنهاد میکنم الان یکم چون ویدیو طولانی شده یه استراحتی بکنید و این مراحل رو بعد از استراحت با من همراه باشید. یه 10 دقیقه 5 دقیقه یه رو استراحت بدید به خودتون تا ذهنتون بازدهی لازم رو پیدا کنه، یه ریکاوری بشه، دوباره بتونید ویدیو رو ادامه بدید. خب بریم سراغ این فرایند. ما چک رو دریافت میکنیم، واگذار میکنیم به بانک. چک واخواست میشه، وصول نمیشه، واخواست میشه و به ما برگشت میخوره. دوباره خودم خسته شدم انقدر دریافت چک ثبت کردم. چک شماره 444 به مبلغ 260,000 ریال از آقای ساسانی دریافت شد. خب دریافت چک دیگه من توضیح نمیدم، میدونید چجوریه. چک نزد صندوق بدهکار، حساب دریافتنی چون بابت طلب بوده، بستانکار. یه فرم خام باز میکنیم، اینجا بنویسیم دریافت طلب به صورت چک از آقای ساسانی. 2 تا آرتیکل هم باز میکنیم. اینجا میگیم چی میگیم؟ نزد صندوق و این ورم باز حساب های دریافتنی. خب ساسانی هم نداریم، باید بسازیمش. چون مثلا میگم امیر ساسانی، آقا بود دیگه. آره خب امیر ساسانی رو ساختیم، رفتیم پایین، انتخابش میکنیم. ببینید هم تفصیل چک های دریافتنی نزد صندوقه، هم تفصیل حساب های دریافتنی، چون بابت طلبمون از خودش نگرفتیم، پس جفت تفصیلا رو میزنیم ساسانی. دریافت طلب به صورت چک از آقای ساسانی و اینجا کپی میکنیم شرحاشو. مبلغ چکش هم بود 260,000 تا. 260,000 تا صندوق ما، چک نزد صندوق ما افزایش پیدا کرد، طلب ما کاهش پیدا کرد. در نهایت سندمون رو ذخیره میکنیم، خامش میکنیم برای تمرین بعدی. خب قرار بود اول دریافتش کنیم، بعد واگذارش کنیم به بانک، بعدم واخواستش بخوره. رسیدیم به مرحله واگذار. چک شماره 444 به بانک واگذار گردید. سندش میشه این: چک در جریان وصول آقای ساسانی بدهکار، نزد صندوق بستانکار. خب در جریان وصول افزایش پیدا میکنه، بدهکار میشه، نزد صندوق کاهش پیدا میکنه، بستانکار میشه. بریم به سراغ سپیدار. اینجا 2 تا آرتیکل میزنیم، میگیم واگذاری چک به بانک. بخش بالا میگیم در جریان وصول، بخش پایینم نزد صندوق. حالا به مرور شما وقتی این حساب ها رو زیاد ازشون استفاده کنید دیگه حفظ میشین. به جای اینکه مثل من بیاد اینجا مثلا از این لیست انتخاب کنین، این عدده رو میتونین حفظ بکنین. اینجوری بیاد بگید 11 111 202 و به این شکل ثبتش بکنید. تفصیلیش کیه؟ ساسانیه. ساسانی شماره‌اش چنده؟ 110. کپیش میکنم، رو پایینی هم پیستش میکنم. این شرح رو میام کپی میکنم میزنم. در نهایت اینجا میام بدهکار بستانکارش هم مشخص میکنم. خب از ساسانی قرارش چک واگذار بشه به بانک، پس از صندوق ما خارج میشه
و اون واگذار در جریان وصول باید بدهکار بشه. در جریان وصول 260,000 ریال بدهکار نزد صندوقمون بستانکار میشه. تمام. مرحله دوممون هم تموم شد. مرحله سوم مرحله جدیدیه. تمرین بعدی میشه این چک رو حالا واگذارش کردیم به بانک، به سررسیدش رسیده ولی چون موجودی نداشته آقای ساسانی، چکش برگشت خورده به خودمون. چیکار میکنیم؟ یه همچین ثبتی رو باید بزنیم: اسناد واخواست شده بدهکار، چک در جریان وصول بستانکار. خب چک وقتی سررسیدش رسیده و وصول نشده چون پول نبوده تو حساب، از حالت در جریان وصول خارج میشه. به جای اینکه بره به بانک، یعنی به حساب بانکیمون واریز بشه، پولی در کار نبوده، پس میره تو اسناد واخواست شده. یه همچین ثبتی باید بخوره. خب اینجا من میام یه فرم خام باز میکنم، دوباره 2 تا آرتیکل میگیم ثبت واخواست چک 444. اینجا یه واخواست می نویسم، اینورم میگم در جریان، جفتش هم آقای ساسانی 110 دیگه، حفظم کدشو 110. شرح رو کپی میکنم، اینجا قرار میدم. در نهایت اسناد واخواست شده 260,000 تا بدهکار میشه، در جریان وصول بستانکار میشه و کاهش پیدا میکنه. تمام. این ثبتمون هم انجام دادیم، فرممون رو خام میکنیم، آماده برای تمرین بعدی. حالا رسیدیم به پرداختی ها. ما انواع و اقسام مدل‌های دریافتی رو با هم دیگه رفتیم جلو، رسیدیم به پرداختی ها. وقتی چک از سمت ما پرداخت میشه 2 حالت داره: یا چک روز میدیم، همون روز اون شخص میره از حساب ما کسر میکنه، یا چک مدت دار میدیم بهش و پس از اینکه به سررسیدش چک میرسه از حساب ما کسر میشه. حالا میره میخوابوندش به حساب، خرجش میکنه، هر کاری میکنه دیگه خودش میدونه، برای ما خیلی فرقی نداره. چیزی که برای ما مهمه اینه که به سررسید که رسید اون مبلغ از حساب ما خارج میشه. خب بریم به سراغ حالت اول. حالت اول پرداخت چک 555 به مبلغ 500,000 ریال به دلیل بدهی به آقای فدایی پرداخت شد. که اینجا ما میگیم حساب‌های پرداختنیمون که بدهیمون بوده بدهکار میشه، کاهش پیدا میکنه. اسناد پرداختنیمون افزایش پیدا میکنه. اسناد پرداختنی همچنان یه بدهی محسوب میشه بچه‌ها، ولی در قالب سنده، در قالب چکیه که ما پرداخت کردیم و یه جورایی برای ما با اولویت و اون اهمیت بیشتری باید در نظر بگیریمش در واقع، چون دیگه بدهی ما صرفاً به صورت ثبتی در سیستم حسابداری نیست، یه بدهیه که به عنوان چک به آقای فدایی پرداخت شده و ما یه تعهدی داریم برای پرداخت اون چکه. خب بریم سراغ ثبتش در سیستم سپیدار. میایم بازش میکنیم. فدایی امیدوارم داشته باشیم. پرداخت چک 555 به علت بدهی قبلی به آقای فدایی. چی شد؟ با آقای فدایی 2 تا آرتیکل باز میکنیم، اینو کپی میکنم، سریع اینجا میزنم، در نهایت یه پرداختنی میزنم. حساب‌های پرداختنی میشه همون حسابایی که با آقای فدایی بدهکار بودیم. فدایی رو احتمالا نداریم. خب یه فدایی میسازیم، میگیم من چرا تو پیدا کردن اسم انقدر سختمه. میگیم حسین فدایی، ذخیره میکنیم، حسین فدایی رو پیداش میکنیم. تو 2 تا تفصیلی ها باید کپیش بکنیم. خب یه طرف میشد طلب بدهی های ما به فدایی که حساب پرداختنی مونه، یه طرف هم میشد اسناد پرداختنی. ببینید اسناد پرداختنی ریالی میشه اون موینی که ما دنبالشیم. بازم آقای فدایی مبلغش چقدر بوده؟ 500,000 تا. 500,000 تا بدهی ما کاهش پیدا میکنه، به جاش اسناد پرداختنی ما افزایش پیدا میکنه که خود اسناد پرداختنی یعنی بدهی با اهمیت بالاتر.
ذخیرش میکنیم. خب این شد یه مدل پس پرداخت چک از طرف ما. ثبتش همینه، چیز خاص دیگه ای نداره. بخش بعدی میشه وصول چک پرداختنی. آقای فدایی که ما بهش چک دادیم رفته وصول کرده چک رو. چیکار باید بکنیم؟ یه همچین ثبتی بزنیم. اسناد پرداختنیمون کاهش پیدا میکنه دیگه، ما بدهی به آقای فدایی در قالب اسناد پرداختنی نداریم و از اون طرفی بانکمون هم کاهش پیدا میکنه، اون وجه چک از حساب ما خارج شده. بریم سراغ سپیدار. فرم خام میکنیم. اینجا میگیم وصول چک 555 دو تا ردیف ایجاد میکنم، اینو کپی میکنم، اینجا پیست میکنم، اینجا میگم اسناد پرداختنی آقای فدایی. یه ذره دارم تند کار رو انجام میدم چون میترسم شما هم خسته شده باشید. خب بریم به سراغ بخش بالا. اینجا چیکار باید میکردیم؟ از بانکمون باید مبلغ چک رو کاهش بدیم. پس اینجا ما میگیم موجودی بانک ریالی. کدوم بانکمون؟ بانک سامان. مبلغ چک چقدر بود؟ 500,000 تا بستانکار میشه بانکمون. خب آره دیگه، بانکمون بستانکار میشه. یه لحظه هنگ کردم، یادم رفت طلب بود، بدهی بود، چی بود. خب و اسناد پرداختنیمون هم بدهکار میشه. تمام. ما در مرحله اول چک رو پرداخت کردیم، بعدم آقای فدایی رفت چک رو وصول کرد، از حساب ما کسر شد، کسر از حسابش هم زدیم. اصطلاحاً بهش میگن کسر از حساب که ثبت شد. مرحله بعد دیگه مرحله بعدی نداریم، مثل این که همین ما چک پرداختیمون پس دو حالت داشت، یا روز بود یا مدت دار، که در هر دو حالت زمانی که چک رو پرداخت میکنیم اگه همون روز از حساب کسر بشه میریم همون روز سند بستانکاری بانکمون رو میزنیم، اگه یه ماه بعدم کم بشه میریم یه ماه بعد سند بستانکاری بانکمون رو ثبت میکنیم. چیز خاص دیگه ای نداشت. من فکر کردم یه مثال دیگه هم داریم. خب بچه‌ها خیلی ممنون که تا اینجا همراه من بودین. امیدوارم ویدیو رو پسندیده باشین. مطالبی که داخل ویدیو گفتم براتون مفید بوده باشه. پیشنهاد میکنم اگه ویدیوهای بیشتری رو دوست دارید از حساب تیوب تماشا بکنید، ما رو در کانال یوتیوب سابسکرایب کنید. اولین جایی که ویدیوها قرار میگیرن کانال یوتیوبه و خب یوتیوب هم یه قابلیتی داره، وقتی شما فالو بکنید ما رو سابسکرایب بکنید میتونید ناتیفیکیشن ویدیوهای جدیدم دریافت بکنید. اون زنگوله کنارش هم اگه بزنید ناتیفیکیشن براتون میاد و هر موقعی که حساب تیوب ویدیو میذاره شما میتونید با خبر بشید. در نهایت ما در قسمت قبلی نمونه اسناد صندوق رفتیم، در این جلسه نمونه اسناد چک رو رفتیم، در جلسه بعدم نمونه اسناد تنخواه رو با هم دیگه خواهیم رفت. مراحل تنخواه رو قسمت بعدی قسمت خیلی طولانی نخواهد بود، ولی قسمتیه که لازمه همه شما به عنوان حسابدار اگه جایی مشغول به کار بشید با اسناد تنخواه هم آشنایی داشته باشید. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.